سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم به 5 ویتامین و مواد معدنی مهم برای کاهش فشار خون و راههایی برای دریافت طبیعی این ویتامین و مواد معدنی رو برای شما معرفی خواهیم کرد. شماره 1 پتاسیم. پتاسیم مهمترین ماده مغذی مورد بحث در مورد کاهش فشار خونه. احتمالاً به شما گفته شده که در صورت داشتن فشار خون بالا مراقب مصرف نمک خود باشید. بله، نمک و پتاسیم رو میتوان به عنوان نیروهای متضاد با اثرات متفاوت بر رگ‌های خونی در نظر گرفت. در واقع پتاسیم به عنوان یک شل کننده عمل میکنه. رگ‌های خونی رو شل میکنه و فشار خون رو کاهش میده. اما در مقابل نمک به عنوان یک عامل صفر کننده عمل میکنه. رگ‌های خونی رو منقبض کرده و فشار خون رو بالا میبره. مطالعات نشون میده که پتاسیم در رژیم غذایی میتونه به طور قابل توجهی فشار خون رو بهبود ببخشه. یک قانون ساده در این مورد اینه که در سطح بالای فشار خون باید بر روی میوه‌ها و سبزیجات بیشتری تمرکز کرد و مصرف اونها رو بالا برد. همچنین مصرف غلات کامل و ماهی بسیار مفیده، به خصوص آووکادو، موز، قارچ، سبزیجات برگدار، گوجه فرنگی، آلو، سیب زمینی شیرین و زردآلو. همینطور ماهی قزل‌آلا، صدف، چغندر و لوبیا بهترین غذاهایی هستند که سرشار از پتاسیم‌اند. بسیاری از غذاهای کامل حاوی پتاسیم هم هستند که حاوی مقدار زیادی فیبرند که تأثیر قابل توجهی در کاهش فشار خون دارند. باید به یک نکته مهم هم توجه کرد و اینه که افرادی که مشکلات کلیوی دارند باید در مورد مصرف پتاسیم تعادل رو رعایت بکنند و حتما با ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی خودتون مشورت کنید. شماره 2 منیزیم برای حفظ سلامت قلب و اطمینان از عملکرد صحیح همه اندام‌های بدن ضروریه. در واقع منیزیم به تنظیم میزان کلسیم و سایر مواد معدنی در سلول‌ها کمک میکنه که تأثیرات منفی بر کاهش فشار خون داره. میزان مصرف روزانه توصیه شده برای بزرگسالان بستگی به سن و جنسیت متفاوته. همینطور برای رسیدن به این هدف به طور طبیعی مقدار زیادی آجیل، دانه‌ها، حبوبات، میوه‌ها، سبزیجات، میوه‌ها و غلات کامل مصرف کنید. همینطور مواد زیر منابع غنی از منیزیم هستند، مانند آووکادو، بادام هندی، آجیل برزیلی، نخود، عدس، نخود لوبیا، توفو، کتان و دانه کدو تنبله. همینطور گندم سیاه، جو، اسفناج، زی خردل، هویج، کلم بروکلی، انجیر، گوآوا، کیوی، پاپایا، شاتوت و تمشک هستند. و اگه عاشق شکلات هستید، خبر خوب اینه که شکلات تلخ یک منبع عالی از منیزیمه که حدود 15% از نیاز روزانه شما رو در یک وعده، یعنی 1 اونس برآورده میکنه. به علاوه شکلات حاوی مس، آهن و فلوونیل میباشه که به محافظت از کلسترول در برابر اکسیداسیون و بهبود جریان خون کمک میکنه. نکته مهم اینه که کاکائو 75% یا بیشتر مصرف کنید و از مصرف شکلات پرقند و شیر خودداری کنید. همچنین میتونید از مکمل‌های منیزیم هم استفاده کنید، اما قبل از آن حتما با پزشک خودتون هم مشورت کنید. شماره 3 کلسیم مزایای متعددی رو در مورد مدیریت افت فشار خون ارائه میده. کلسیم برای سیستم رنین آنژیوتانسین آلدوسترون که انقباض و آرامش رگ‌های خونی رو تنظیم میکنه و از فشار خون خیلی بالا یا خیلی پایین جلوگیری میکنه، یک عنصر حیاتی است. کاربرد کلسیم بر سیستم خون به این صورته که درست مثل یک مرکز کنترل در بدن عمل میکنه که فشار خون بالا رو در سطح سالم نگه میداره. اگر رگ‌های خونی رو به عنوان لوله‌هایی در نظر بگیرید که خون رو در سراسر بدن حمل میکنن، فشار داخل این لوله‌ها بر اساس بسیاری از عوامل مختلف تغییر میکنه. از جمله اینکه آیا در اون روز خوب استراحت کرده اید یا چه نوع خوراکی مصرف کرده اید و آیا به قدر کافی ورزش کردید، همینطور سطح استرس شما چقدر بوده.
وقتی فشار خون خیلی بالا میره، سیستم رنین آنژیوتانسین وارد عمل میشه تا به پایین آوردن اون کمک بکنه و در اینجاست که تأثیر کلسیوم بر این سیستم اثر خودش رو نشون میده. کلسیوم همچنین با سایر ویتامین های مهم برای تنظیم سیستم های التهابی تعامل داره. به طور کلی کلسیوم برای استخوان‌سازی هم خیلی مهمه. بنابراین چگونه میتونیم مطمئن شیم که کلسیوم کافی دریافت میکنیم؟ پنیر، شیر و ماست به طور کلی به عنوان غذاهای غنی از کلسیوم شناخته شدند و یک وعده پنیر، شیر و یا ماست حدود 300 میلی گرم کلسیوم رو در خود جای داده که بیش از نیمی از 500 میلی گرم در روزه که توسط سازمان بهداشت جهانی توصیه شده. اما یا میدانستید که سبزیجات سبزرنگی مانند کلم پیچ و اسفناج نیز سرشار از این مواد مغذی است؟ در واقع یک فنجان از این سبزی ها حاوی 200 میلی گرم کلسیومه. همینطور سبزی کولارد حاوی 360 میلی گرم در هر اونس می باشه. در کنار اینها مکمل های کلسیوم نیز در دسترسه، اما مطمئن شوید که مکمل های کلسیوم زیاده روی نکنید، چون کلسیوم بیش از حد میتونه خطر ابتلا به سنگ کلیه رو افزایش بده. طبق تحقیقات دانشکده پزشکی هاروارد، دوزهای بالای کلسیوم از مکمل ها ممکنه باعث ایجاد سنگ کلیه بشه. شماره 4 ویتامین B12 است. این ویتامین به احساس تنبلی کمک میکنه. ویتامین B12 گلبولهای قرمز خون رو سالم نگه میداره و انرژی رو افزایش میده که در مدیریت فشار خون بالا نقش مهمی داره. همچنین با سایر مواد مغذی مانند فولاد، کلسیوم و منیزیم برای حفظ عملکرد قلب و عروق به خوبی کار میکنه و همچنین برای سلامت مغز و اعصاب حیاتی است. غذاهای غنی از ویتامین B12 عبارتند از گوشت، مرغ، ماهی، صدف و تخم مرغ، همینطور فرآورده‌های شیر مانند پنیر و ماست. B12 عمدتاً در محصولات حیوانی یافت میشه. بنابراین این میتونه برای گیاهخواران مشکل ساز باشه. اما امروزه در برخی از غذاهای گیاهی از جمله قارچ‌های شاتوکای و قارچ‌های خوراکی مانند لور سبز و بنفش، برخی از غذاهای گیاهی نیز ویتامین B12 به اونها افزوده شده. همچنین مخمرهای مغذی غنی از شیرهای گیاهی مانند شیر بادام، شیر جو و شیر برنج حاوی مواد غنی شده از ویتامین B12 می باشند. B12 به ویژه برای زنان باردار هم مهمه، زیرا در رشد اولیه نوزادان بسیار حیاتیه. ویتامین 4 ویتامین C می باشه. ویتامین C در مورد سلامت قلب بسیار مهمه. سطح اکسید نیتریت رو در بدن افزایش میده که باعث شل شدن رگ‌های خونی میشه و در نتیجه جریان خون رو کارآمدتر میکنه. این به معنای بهبود گردش خون در حالی که استرس کلی بر قلب رو هم کاهش میده. ویتامین C عامل یک سیستم ایمنی سالم بدنه که میتونه از عفونت هم جلوگیری بکنه و به همه فرآیندهای بدن اجازه میده که بهتر عمل کنن. همینطور دوزهای مصرفی ویتامین C رو میتونید از مرکباتی مانند پرتقال، لیمو و کیوی دریافت کنید. اما آیا میدانستید که کلم بروکلی، اسفناج، گوجه فرنگی منابع عالی از این ویتامین هستند؟ همینطور در کنار اینها کلم، گل کلم و توت فرنگی منابع غنی سرشار از ویتامین B12 هستند. در واقع همه این سبزیجات حاوی مقادیر بالایی از آنتی اکسیدان‌های مفید و ترکیبات طبیعی هستند که از قلب خون محافظت می‌کنند. علاوه بر این، ترکیب این ماده مغذی در کنار مواد مغذی دیگر مانند منیزیم و پتاسیم مزایای اونها رو چند برابر می‌کنه، زیرا به روش‌های مختلف به طور هم افزایی عمل می‌کنند که برای سلامتی بدن بسیار مفیدند. و آخرین ویتامین D می باشه. ویتامین D به حفظ یک سیستم ایمنی سالم و همچنین عادی سازی سطوح کلسیوم و فسفات کمک شایانی میکنه. فسفات بیش از حد میتونه باعث مشکلاتی مانند بیماری قلبی و مشکلات کلیوی بشه، در حالی که فسفات بسیار کم میتونه باعث بیماری‌های استخوانی مانند راشیتیسم و استئومالاسی بشه. ویتامین D به بدن کمک میکنه تا تعادل رو حفظ بکنه و سالم بمونه. اما یا میدانستید که این ویتامین ممکنه با کاهش فشار خون بالا نیز مرتبط باشه؟
در حالی که اطلاعات زیادی در مورد مکانیسم های دقیق این مواد وجود نداره، اما تعدادی از مطالعات ثابت کردن که کمبود ویتامین د با خطر بالاتر فشار خون مرتبطه و یک مطالعه در سال 2017 نشان داد که ارتباط مشترکی با وضعیت پایین ویتامین دی و ویتامین K با سطح فشار خون بالا دارند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا از ویدیوهای جدید ما در اولین فرصت دیدن کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.